من این جمله رو هم امروز اینجا خدمت شما عزیزان عرض کنم، به گوش مسئولین قضایی برسد. اخیراً عده زیادی از جوانان برای نداشتن مهریه خانم تقاضای مهریه‌اش کرده، میگه هم جدا میشم هم مهریه‌مو میگیرم، نداره میندازن به زندان. هزاران جوان به واسطه همین معنا تو زندانه. برادران عزیز که در قوه قضاییه هستید، اصل بر اعصار نه ایثار. میگن ما باید این جوان رو بندازیم زندان تا معلوم بشه نداره، عکسشه، باید آزادش بذارید تا معلوم بشه داره نمیده. اگر داره نمیده میشه زندانش کرد. اما اول کار کسی که از مادر متولد میشه با ثروت متولد نمیشه. از استصحاب همه میگه این نداره، این خانم باره بره ثابت بکنه که داره نمیده بندازی زندان. اما وقتی ثابت نیست چرا اینا رو میبرید زندان؟ این جوان ها دانشجو آمده، ازدواج کرده، عشقش گرفته 500 سکه 800 سکه، یه چیزی اون موقع گفته که ما میگیم اینا خیلی هاشون هم قصد جدی ندارن، و چون قصد جدی ندارن تبدیل میشه به محرالمیز. حالا چیزی گفته، فردا با هم یه خود اختلاف پیدا کردن، میگه حق حبس دارم، خانه شوهر نمیرم، 700 سکه طلای منو بدن، جوانو بندازه تو آدم به زندان. دادگستری هم میبره جوانو زندان. آخه برای چی؟ اگر کارشناسا تحقیق کردن صورت اموالشو دادن، داشت و نداد بندازید زندان. اگر ثابت نیست چیزی داره که نمیندازن زندان. نباید در کشور اسلامی یه همچین قانونی بر ضد اسلام عملی بشود. هیچ فقیه این فتوا رو نمیدهد. امیدوارم این جوانانی که مشکل از این نظر پیدا کردن به زودی از زندان آزاد بشن.